هر وقت که سعی میکنم بهت نزدیک بشم یه بهونه میاری و از من دور میشی. یعنی نمیخوای با من عقد کنی دیاره؟ هر اتفاقی توی این خونه میفته به نظرم اصلا طبیعی نیست. بگو آخه واسه چی اینقدر اصرار میکنی تو؟ داری هوری رو میبری اون پسره رو ببین. همین الان با من میایی میریم پیش اون خانواده سنتی، فهمیدی؟ من زنی تو نیستم. من همه چی رو بهت میگم، ولی وقتی که برگشتم اگه بخوای با تو یه قدم بیرون بذاری در این خونه برای همیشه برات بسته میشه، فهمیدی؟ شفی برای چی صدام نکردی؟ خیلی سعی کردم ولی خوابت عمیق بود عزیزم. آره خب، شاید اثر داروها بوده، نمیدونم. آره وگرنه تو همیشه زود بیدار میشی. الان حالت چطوره؟ الان خیلی بهترم. خدا رو شکر. از که برگشتم شاهمیر و هوری و برمیداریم و میریم اونجا. یعنی چی؟ یعنی تو به شاهمیر نگفتی برگرده؟ نه، تو داروهاتو خوردی و خوابیدی، ولی من کل شبا به این فکر میکردم که اون موضوع چیه که شما مادر دختر دارید سعی میکنید از من مخفی کنید. روز اول که شاهمیر گفت میخواد بره پیش دوستش با خودم گفتم حتما خجالت میکشه، واسه همین نمیخواد اینجا بمونه. ولی بعد از اون هر اتفاقی تو این خونه میفته به نظرم اصلا طبیعی نیست. برام توضیح میدی؟ شفی، فکر نکنم بخوای با هم عین زنای سنتی رفتار کنی، چون من تا حالا عین مردای سنتی باهات رفتار نکردم. هیچ وقتم برای هوری بابای سنتی نبودم. ولی اعمالت که این مردای سنتی بوده. برای همین اگه دارم کاری خارج از توقعت میکنم، مصلحت به اینه که ساکت باشم. بعد این همه سال از ازدواجمون نمیتونی بهم اعتماد کنی، ولی من هر کاری که میکنم برای هممون خیره. معنی اینکه هوری و اینجا تنها نگهداری و شامی رو بفرستی بره رو میدونی؟ تو مغز یه آدم بی خود بی همه چیز مثل قیصر الکی فکرای مسخره میاری. اگه میخوای همین که شاهمیر رسید اونجا شک کنن و قیصر بیاد دم در این خونه بشینه، و اگه میخوای کار خیری که میکنی تبدیل به کار شر بشه، خودت به شاهمیر بگو بره. من نمیتونم با دستای خودم ستونای زندگی دخترم رو بلرزونم. وایستا. بله. ببینم تو اینجا کار میکنی؟ بله.
اسم من قیصر خانه. بفرمایید. چه کمکی از من برمیاد؟ چند روز پیش اینجا یه دختری به اسم مریم اومده بود. خب ببین اگه درست حرف بزنی خیلی وقتمون هدر نمیره، مگر نه؟ آقا جان، اون دوست دخترمومه. باشه، پروازه کراچی به اسلام آباد و اسلام آباد به گیلگیت. بله. اولین جای خالیش کیه؟ نه برای امروز یا فردا هیچ ظرفیت خالی نیست. باشه خوبه. باشه 2 تا بلیط برای پنجشنبه بگیر. نه خودم میام میگیرم، نفرستید خونه. باشه؟ بله. خانم شعله شفی و هوری شفی. باشه خیلی ممنون. مامان تا پنجشنبه خیلی دیر میشه. دخترم یه فستیوال برای کالاش هاست که هیچ پرواز خالی نیست. مجبوریم که پنجشنبه بریم. بعدش تو اون موقع من چه بهونه‌ای واسه شاهمیر بیارم؟ اون میخواد همین امشب بریم عقد کنیم. اینو خودت یه جوری مدیریتش کن دخترم. من دیگه اصلاً مغزم یاری نمیکنه، میفهمی؟ حال من از شما بدتره مامان. باید بابا یه بهونه‌ای می آورد و این شاهمیر رو برش میگردوند. اونم آخه حرفش درسته. اگه شاهمیر برمیگشت فکر کردی قیصر آروم میشست؟ هر طور شده باید تا وقتی از گیلگیت برمیگردیم شاهمیر همینجا بمونه. مامان من شاهمیر. سلام عرض شد. سلام عزیزم. گفتم بیام اینجا و حالتون رو بپرسم. بیا تو. چرا اونجا وایسادی؟ الان حالتون چطوره؟ خدا رو شکر دارو خوردم بهترم. دیگه بقیهش دست خداست پسرم. خوب میشین انشاءالله. خیلی هم نگران هوری نباشین. من سعی میکنم بیشتر از اینا پیشتون بمونه. یه داماد با شعور مثل تو که عین پسرم حواسش بهم هست و خدا قسمت والدین هر دختری کنه. فکر کنم پدرت اومده. بریم بالا. قیصر. سلام زنمو. علیک سلام. سلام داداش. حالت چطوره؟ خوبم. خانواده حالشون خوبه؟ بله همه خوبن. خیلی بهتون سلام رسوندن. مادر جان برای شما و هوری یه چیزایی فرستادن. ای وای، مادر جان که همه شرمندمو میکنه. بذارشون داخل. بفرمایید بشینید. خب مادر جون و مامان و زندادش ربیه هم می آوردین. کوچولو هم خوشحال میشد. اگه میگفتی می آوردم. شماها گوشیتونم جواب نمیدین. نه، حال من بد شده بود قیصر. دیگه این 2 فقط حواسشون به من بود. چی شده زنمو؟ هیچی، چیز خاصی نیست. فقط یه دفعه افسردگی گرفتم. مراقب خودتون باشین. بعدم خدا رو شکر همه چی که دارین. دیگه افسردگی برای چیه؟
خب دیگه این فطرت آدمی زاده. یه موقعی از هیچی نداشتن افسرده میشه، یه موقعی هم از همه چی داشتن. خیره. خب کار و کاسبی چطوره؟ خدا رو شکر همه چی خوب پیش میره. فقط منتظر شاه میرم تصمیمشو بگیره، بیاد خونه و ببینیم بعدش چی کار باید بکنیم. خیلی خوبه. هوری، پاشو از آقا قیصر پذیرایی کن. چشم. زنم و انگار هوری خیلی با دوستاش رفت آمد داره. حتی تا اونجا هم اومدن دنبالش. کیو داری میگی؟ هوری بهتون نگفته؟ آره، زنمو یه دوستش به اسم مریم اومده بود. هوریو با خودش برد که دوستاشو ببینن. که اینطور. خب یعنی مادر جان ناراحت شدن؟ نه زنمو، مادر جان مشکلی نداشت. ولی من ناراحت شدم. چون زنمو شما شرایط خونه ما رو خوب میدونین. اگه امروز هوری از این کارا بکنه، فردا هم ربیه میگه تنهایی میخواد بره بیرون. آره. خیلی خوب. شاهمیر، خب اگه هوری اصرار داشت جلوشو میگرفتی یا اینکه باهاش میرفتی؟ خب راستش زنمو شاهمیر اون روز خونه نبوده. باشه. اینو اولین و آخرین اشتباه هوری بدون. خودم باش حرف میزنم. شما لطفاً با دوستاشم صحبت کنید. بهشون بگید که اگه میخوان ببیننش فقط تو 4 دیواری خونه میتونن. داری شوخی میکنی دیگه. نه من جدیم. یعنی نمیخوای با من عقد کنی دیگه؟ آره؟ من کی اینو گفتم شاهمیر؟ هر وقت که سعی میکنم بهت نزدیک بشم یه بهونه میاری و از من دور میشی. خب دیگه چه فکری کنم؟ شرایط منو درک کن. وقتی از اسلام آباد برگشتم دیگه هر چی بگی هر چی بخوای و گوش میدم. نه هوری، اگه میخوای وقتی از اسلام آباد برگشتی یه نسبتی بین ما دوتا باشه باید همین امروز با هم عقد کنیم. شاهمیر، وگرنه دیگه هیچ وقت. بله، من خانم شفیعی هستم. 2 تا بلیت فوری برای اسلام آباد میخوام. نه بلیت گیلگیتو برای 5 شنبه بهمون بدیم، ولی اسلام آبادو همین امروز میخوام. باشه. خوبه، همون اکونومی بدین. فقط سریع اطلاع بدین، من منتظرتونم. ممنونم. شاهمیر، بریم؟ چی شده هوری؟ هنوز حاضر نشدی؟ نه. خب راستش مامانم میخواد بره اسلام آباد.
خیر باشه. چطور انقدر یهویی؟ خب مامانم انقدر تو این خونه تنها نشسته حس میکنه زندانی شدی. واسه همین همش افسرده میشه. دکترم گفته اگه چند روزی رو از شهر بره بیرون حالش خوب میشه. اینطوری که خیلی خوبه. حالا چرا اینقدر لحنت ناراحته؟ خب مامانم میخواد که منم باهاش برم. فکر خوبیه. ولی وقتی برگشتیم دربارش حرف میزنیم. فعلا برو زود حاضر شو. داره دیر میشه. شامیر. حوری، تو رو هم میتونیم دربارش حرف بزنیم. چون قراره امروز بعد قبول کردن دلی عقدمون به طور شرعی زن و شوهر بشیم. بعدم به بهونه زنمو ماه عسلمونم میریم. اصلا من که میگم با عمو هم صحبت کنیم. چند روز یه مرخصی بگیرن و همراه ما بیان. اینطوری اون دوتا هم با همن. چی شد؟ به چی فکر میکنی؟ داره دیر میشه حوری. نه شامیر. مامانم فقط میخواد با من تنهایی بره. که اینطور. پس با این حساب فقط مادر و دختر میخوان با هم برن. خیلی خوب باشه. مشکلی نیست. اگه تازه عروس من میخواد تازه دامادشو تنها بذاره و بره، دیگه من چی میتونم بگم؟ ولی حوری، بعد از عقد میدونی چقدر از دوری تو احساس غربت بهم دست میده؟ نه، عقدمونم میفته واسه وقتی که برگشتم. من که نفهمیدم چی شد. یه دفعه الکی فکر رفتم به اسلام آباد زد به سرت. اونم تازه با حوری. واقعا که اگه با کسی دیگه میخواستم برم تو باید تعجب میکردی. من حق دارم هر وقت هر جا خواستم با دخترم برم شفی. خدا رو شکر که من اصلا بهت شک ندارم. ولی تو این 25 سال زندگی تا حالا همچین تصمیمی نگرفته بودی. بعدشم حوری الان ازدواج کرده، اون شوهر داره. آخه برای چی متوجه نیستی؟ درسته اینطوری بدون شوهرش ببریش؟ با اینکه میدونی قیصر تو مغزش چی داره میگذره. اگه تو واقعا اونو میشناسی شفی، خب باید یه بهونه‌ای هم براش بیاری دیگه. وقتی من خودم خیالم راحت نیست به اون چی بگم؟ این کارت درست نیست. من الان نمیخوام در مورد درست و غلط بودن صحبت کنم. من تا وقتی قانع نشم نمیذارم شما دوتا برید. بگو موضوع چیه؟ گوش کن، هر سوالی که داری لطفاً بذار برای بعد. الان به پر و پای من نپیچ لطفاً. باشه. پس تو هم تنهایی میری اسلام آباد. نمیذارم که حوری بیاد. چرا نمیذاری؟ برای اینکه من پدرشم. آره، برای همینه که زندگیشو براش جهنم کردی. داری شوخی میکنی دیگه. نه من جدیم. یعنی نمیخوای با من عقد کنی دیگه؟ آره؟ من کی اینو گفتم شاهمیر؟ هر وقت که سعی میکنم بهت نزدیک بشم یه بهونه میاری و از من دور میشی. خب دیگه چه فکری کنم؟ شرایط منو درک کن.
وقتی از اسلام آباد برگشتم دیگه هر چی بگی هر چی بخوای و گوش میدم. نه هوری، اگه میخوای وقتی از اسلام آباد برگشتی یه نسبتی بین ما دوتا باشه، باید همین امروز با هم عقد کنیم. شاهمیر، وگرنه دیگه هیچ وقت. من زندگی هوری رو نابود کردم. معنیش اینه که تو نه برای خودت بلکه برای هوری داری میری اسلام آباد. داری هوری رو میبری اون پسره رو ببینه. بگو آخه واسه چی اینقدر اصرار میکنی تو؟ بگو! آروم حرف بزن. شرایط منو درک کن و لطفاً آروم باش. اصلا نباید بذاری شامیر از این اتفاقات بویی ببره. لطفاً شفیع. پس معنیش اینه که شما دوتا دارید یه چیزی رو از من مخفی میکنید. از وقتی هوری اومده شما مادر دختر همش دارید با هم پش میکنید. چی شده به منم بگو! من همه چی رو بهت میگم. همه رو میگم. ولی وقتی که برگشتم وایسا! اگه بخوای پاتو یه قدم بیرون بذاری در این خونه برای همیشه برات بسته میشه. فهمیدی؟ وایسا هوری، قبل از اینکه بخوای جایی بری باید بهم بگی برای چی داری این کارو میکنی. شاهمیر، من برای هیچ کدوم از سوالات جوابی ندارم. لطفاً مجبورم نکن. من مجبورت نمی کنم هوری، تو داری میکنی. اگه هم دلت میخواد که این قضیه به گوش بزرگترا نرسه، پس هرچی که تو دلت هست و بهم بگو. زود باش. تو نمیتونی مجبورم کنی. خیلی کار ازم برمیاد هوری. اگه هم بهم نگی بد میبینی. دیگه هم نمیتونی کاری بکنی. تا حالا هم فقط با همین فکره که تحملت کردم. اما از الان به بعد دیگه از این خبرها نیست. خب تحمل نکن. با همین رفتار سنتیت برگرد پیش خانواده سنتیت. همین الان با من میایی میریم پیش اون خانواده سنتی، فهمیدی؟ با همون عقدی هم که بزرگترمون کردن، با همون عقد به عنوان زنم با هم زندگی میکنی. شامیر، دستمو ول کن. ول کن لطفاً. بهم میگی سنتی، پس الان بهت میگم که ما به چه مردی میگیم مرد سنتی. اینکه چطور رفتار میکنه و چطوری زنداری میکنه. اون وقت میفهمی سنتی یعنی چی. من زن تو نیستم.
از نظر قانونی و شرعی من زن کس دیگه ایم. الو، الو، منم جمال. جمال، تو حالت خوبه؟ رسیدی روستاتون؟ من حالم خوبه. الان رسیدم پندی. گفتم نگرانی بهت خبر بدم. فائزه خوبه؟ آره، اونم خوبه. ولی جمال، ببینم تو میتونی برگردی؟ برگردم؟ چرا؟ خب هوری اومده بود، میخواد تو رو ببینه. جمال، تو صدامو داری؟ داداش گوشیمو بده دیگه، باتریش کمه. کم حرف بزن. فقط چند لحظه. باشه. هوری منتظرته. اگه امکان داره همین الان برگرد. خیلی ممنون. ओ जलिया कर ले तू तैयारी, कल हिसाब है तुझको अमलों का देना, अब जवाब है। मांग खुदा से उसकी रजा, क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। सुन साया साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगिया। सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगिया। सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा। مگه من بهت نگفتم هوری؟ اگه همون اول بهش گفته بودی بهتر بود. شاید اگه از همون اول همه چی رو بهش میگفتم بازم واکنشش همین بود. ولی هوری، انقدر تو نظرش کوچیک نمی شدی. اون الان فکر میکنه که برای پوشوندن اشتباهت باهاش دوست شده بودی. برای این داری میری چون فکر میکنی من آدم پستیم. نه هوری، از نظر من تو نه، منم که کوچیک شدم. من با وجود یه ماجرا تو زندگیت اومدم، ولی تو مجبور شدی یکی رو ول کنی و بیای. برای همینه که من باید از زندگیت برم بیرون. مریم زنگ میزنه. بیا باهاش حرف بزن. ممکنه با جمال صحبت کرده باشه. فداکاری من هدر رفته.
دیگه چه فرقی میکنه؟ تنابو که باید از گردنت برداری. بیا هوری لطفاً. الو، از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ جمال داره برمیگرده هوری. ولی من بهش نگفتم که میخوای ببینیش و ازش طلاق بگیری. اون یه سفر خیلی طولانی داره تا برسه. برای همین نمیخواستم نگرانش کنم. لطفاً اگه بهت زنگ زد تو هم چیزی بهش نگو. ببینم فلفلا رو خوب سابیدی؟ هان؟ بله. ای وای، اینطوری که به نظر نمیاد. برو دوباره بساب، سرفم گرفته. شاهمیر پسرم، چه یهویی اومدی؟ هوری کجاست؟ ببینم باهات نیومده؟ نه. چرا؟ شاهمیر جواب منو بده. هان؟ حرف بزن. دخترها خونه مادرشون میمونن دیگه پسرم، این که چیز بدی نیست. شاهمیر پسرم، همه چی خوبه؟ دخترها خونه مادرشون میمونن دیگه، این که چیز بدی نیست پسرم. ولی به نظرم یه چیزیت هستا. چی شده برادر شوهرجان؟ با هوری جر و بحثتون شده؟ هوری دیگه همونجا میمونه، پیش پدر و مادرش. تو پس اومدی وسایل تو ببری؟ آره؟ ای شیطون، پسر زنزلیل، از اولم شک کردم یا تو گولش میزنی و میاریش یا اون گولت میزنه و میبرتت. آخه ما بی سوادا مگه زورمون به این تحصیل کرده ها میرسه؟ مادر جان، ما دوتا دیگه جدا از هم زندگی میکنیم. هوری پیش خانواده خودش میمونه، منم همینجا. شاهمیر، شاهمیر، این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.